سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدیم به بالا شهر تهران، محله زعفرانی، مرکز خرید پالادیوم. پالادیوم یکی از معروف‌ترین و مدرن‌ترین و لاکچری ترین مراکز خرید تهران محسوب میشه. این مرکز تجاری مدرن‌ترین و بهترین و مجهزترین شعبه‌های برندهای خارجی و ایرانی را در خود جای داده. پالادیوم با معماری جذابی که داره هر آبروی جذب خودش میکنه و همینطور یکی از محبوب ترین مراکز تجاری تهران هستش. من این مرکز خرید رو به افراد خاص پسند و برند پوش توصیه میکنم و همونطوری که از اسم این مال مشخصه، در این مرکز خرید برندهای معروف و لوکسی عرضه میشود و قیمت اجناس نسبت به جای دیگه بالاتر هستش. خلاصه که برندهای مشهور زیادی اینجا به چشم میخوره، مثل نایکی، جینوس، منگو، دیزل، ومن سیکرت، السی وایکیکی، اسپرینگفیلد و غیره. حتی اجاره مغازه در این مال راحت نیست و تنها پرداخت پول برای اینها کافی نیست، بلکه مدیریت پالادیوم باید بیزینس شما رو تایید کنه و سپس در لیست انتظار قرار بگیرید. ساختمان پالادیوم در زمینی به مساحت 10,000 متر مربع ساخته شده که شامل 150 واحد تجاری، 120 فروشگاه، 25 رستوران و کافی شاپ و فودکورت داره. خب در رابطه با مسیرهای دسترسی، شما میتونید با مترو در ایستگاه تجریش پیاده شید و با تاکسی‌های زعفرانی به سمت پالادیوم بروید. و اگه با ماشین شخصی خودتون تشریف می‌آورید، ابتدا به خیابان مقدس اردبیلی، نرسیده به میدان الف، مرکز خرید پالادیوم. اگر خواستید با تاکسی به اینجا تشریف بیارید که خیلی راحت به میدان تجریش برید و اونجا هم سوار تاکسی‌های زعفرانی بشید. در رابطه با ساعت‌های کاری این مجموعه باید بگم که ساعت کاری مجموعه از ساعت 10 صبح تا 11 شب هستش. اگه تا اینجای ویدیو همراه ما بودی و لذت بردی، لایک یادت نره که به ما خیلی کمک میکنه و انرژی میده و سابسکرایب کنید که از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید.
مرسی که این بار هم با ما همسفر شدید و این ویدیو رو تماشا کردید. تا ویدیو بعدی مراقب دلهای مهربونتون باشید.